بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. دین روز ما شما در بخش فایل اکسپلورر خوانده بودیم یوزر اینترفیس، شکل ظاهری برنامه را که کدام قسمت‌های برنامه را با کدام نام یاد میکنه. هر برنامه‌ای که شما شروع میکنیم اولین کاری که میکنیم همین است که اینترفیس رو کار میکنیم، نامش کار میکنیم که کدام قسمت‌ها رو با کدام نام یاد میگیریم. امروز من درسای پرکتیکال زیر میخوانیم. سعی ما شما در اینجا روز گذشته هم گفتیم که این دکمه‌ها به خاطر کار از چه این دکمه‌هایی که در اینجا داریم، تیرکایی که می‌بینیم، این تیرک‌ها فقط به خاطر اکسپاند یا کلاپس، کلوز یا اوپن کردن این فولدر هستند. یکی چیز دیگه همیشه ما شما داخل فایل اکسپلورر میشیم کرسر ما با دیفالت معمولا در کویک اکسس قرار داره. یعنی والا که ما دیس پی سی یا کدام چیز دیگه رو انتخاب میکنیم، کلوز میکنم، هر زمان که ما باز کنیم حتما کرسر ما فوکسش بالای کویک اکسس میباشه. ببینید با این میکسش نکنید. اینو میگه کویک اکسس تول بار، اینا میگن کویک اکسس، اینا کویک اکسس است، کویک اکسس تول بار ده بالاست. دلیلی که همیشه کرسر ما دمی میباشه اصلا ربطی با این قسمت داره. اینجا یک چیز به نام آپشن داریم، فولدر آپشن. خودمون پیشگی تعیین کردیم که هر زمان که فایل اکسپلورر باز میشه باید فوکسمون بالای ازی باشه. میتونیم برش بگیم بالای دیس پی سی باشه. خب با دیفالت معمولا همین انتخاب میباشه. از خاطر اگر انتخاب باشه همیشه که زمان فایل اکسپلورر باز میشه فوکس بالای همی است، کویک اکسس. خب سعی کنین ما شما اولی قسمت کار میکنیم به نام کویک اکسس تول بار. کویک اکسس تول بار 6 کلید داره، 6 گزینه، 6 آپشن داره. با دیفالت 2 دانش فعال میباشه. خب کل زیری که فعال میکنین میشه در اینجا 6 کماند. کمانداش چیست؟ همون کماندایی است که در تب هوم یا در تب شیر در تب ویو داره. یعنی کماندای تکراری است، چیز اضافه نیست. خب بعضیها اینجا او را به این خاطر اد میکنن که میگن تا اینجا ما بیایم پیش کماند بپالم، بهتر است همون کماند رو بالا اد کنیم با آسانی او رو بتونیم استفاده بکنیم. باز کماندها رو داخلشان اضافه میکنیم، یعنی غیر 6 کماندی که خودش هم داره دیگه کماند رو میتونیم اضافه بکنیم. با دیفالت کماندی که 6 دانه که اضافه شده چی چیزا هستن؟ مثلا ما شما یک عکس انتخاب میکنیم، ببینید یک چیز به نام رینیم داریم، کلیک میکنیم، مثلا اینجا میبینید اسمش رینیم میشه، مثلا نامزیر میمونم صدف. حالا اگه نامزیر رینیم کردیم به واسطه همین کماند. دکمه داریم به نام اندو که پس ما شما رو یک استپ پیش سر میره، پس اسد شد. ریدو پس ما شما رو فاروارد میکنه. شارتکت اندو کنترل زید، شارتکت ریدو کنترل وای اگه بخوایم با شارتکت کار کنیم. پولیز و F2 شارتکتش چیست؟ ببخشید رینیم شارتکتش چیست؟ F2. اینی هم شارتکت F2 داره. اگه بخوایم مثلا با کیبورد کار کنیم فقط F2 رو فشار میدیم. خب در لپتاپ باز فانکشن کیز هم کدش میگیریم. ببینید که شارتکت دایرکتلی ما شما رو آماده مثل که رینیم بکنیم. و هم دیلیت، اگه بخوایم یک سه دیلیت بکنیم شارتکتش هم کنترل دی هم هست، کنترل دی و خالی دیلیت دکمه داریم به نام دیلیت و هم کار میکنه. در پولیز یک چیزی که داریم به نام نیو فولدر یا کنترل شیفت ان که شارتکتش است کلیک میکنید یک فولدر در اینجا براتون ایجاد میکنه که پیشتر هم گفتیم که کارا ما در هر جای میتونیم به اینجا انجام بدیم. و اینجا یک چیز به نام پراپرتی داریم که در پراپرتی بر ما رقم درباره عکس معلومات میده که در حقیقت از اینجا میتونیم باز کنیم پراپرتی. پس این 6 کلید است که بای دیفالت در اونجا موجود هست. اگر ما بخوایم غیر از این 6 کلید دیگه کلیدهای رو اضافه بکنیم، طور مثال میگیم که این دکمه سلکت آل هم باید دم بالا باشه، کلیک راست میگیم برش میگم add to quick access toolbar. حالا میگم دو بالا اضافه شد، میگم نان سلکت نان یا میگم اونجا اضافه شد، کلیک میکنیم یا اونجا اضافه شد. سال غیر 6 کماند دو کماند دیگه هم اونجا چی شد؟ علاوه شد. اگر باز نمیخواستیم سر کماند کلیک راست میکنیم میگم remove from quick access toolbar، remove from quick access toolbar، دوباره ریموو میکنه. موقعیتش قبلا روز گذشته براتون گفته بودیم که در بالا باشه در پایین. اگه اینجا کلیک میکنیم شو below the ribbon، یک قسمت ریبن میگه در پایانش نشانش میده. و اگه پس کلیک کنیم شو above the ribbon در بالا نشانش میده. قسمت ریبن میتونیم مینیمایز هم بکنین. اگر پس آفش کنین آف میشه. اینجا کلیک راست هم بکنین از اینجا میشه مینیمایز یا پس رو آف میکنه. اینجا کلیدم داشت میتونیم از هم استفاده بکنیم. و شارتکت چی گفته بودیم که کنترل F1 است که باز لپتاپ کنترل جمع فانکشن کیز جمع F1 میگیرین، میبینید که ریبن هاید شو میشه. خب بعد از این 6 وظیفه 6 کلیدی که اینجا ما شما داریم، این قسمت ما نام فایل تاب میگه. در سربرگ فایل ما شما اول یک چیز داریم به نام open in a new window. طور مثال من برش میگم اول هست که این دکمه‌هایی که ما شما داریم به نام کنترل باتنز، این دکمه‌ها مثلا داخل یک فولدر که هستن بکورد شما رو یک استپ پیش سر میره، فوروارد شما رو پس یک استپ پیش میبره. شارتکتش است alt arrow keys، alt left arrow، alt right arrow. کلید alt میگیرین با تیر چپ، تیر راست. اگه بخوایم با شارتکتی کار انجام بدیم. خب سعی کنین ما برش میگم ما میخوایم مثلا این فولدر که به نام animal and pets دارم، اگر من دبل کلیک میکنم معلوم داره در این صفحه که هستیم خب اینجا جای با جای باز میشه. اما میگم برش میگم نه در این صفحه نه، در یک صفحه بیخی جدید بازش کن. مثلا در اینجا قرار ازش نگیره،
میره بر ما یک صفحه جداگانه بخی باز بکنه. خب دو آپشن بر ما شما میده. اگه اولیش انتخاب میکنیم این من حس کاپی باز میکنه، یعنی بینشون هیچ کدام ارتباط نیست. میتونید دو جدا تغییرات برید، جدا تغییرات برید، اینجا تغییرات مختلف را ایجاد میکنید، بینشون کدام لینک نمی باشه. اما ببخشید اگه دومی رو انتخاب کنیم و کارم میکنه با پروسس جدید. اگه اولی رو انتخاب بکنیم همیشه به شکل لینک مثل شارتکت وارد بازش میکنه، یعنی زمانی کلیک میکنیم امی فولدر رو براتون جداگانه اوپن میکنه، اما مثل شارتکت وارد هر تغییری که بالای عکس ایجاد میکنی اما تغییر در فولدر اوریجینال هم ایجاد میشه، چون مثل شارتکت از این وارد. اما اگه ما سر زینی کلیک میکنیم open new window in a new process، این مکمل مثل کاپی رو برات باز میکنه. حالا اینجا هر نوع تغییری بالای هر کدوم از عکس‌ها میره هیچ ربطی به اوریجینال نمیداشته باشه، مثل کاپی و مثل کات ورس که قبلا خوانده بودیم. پوینتر یک چیز دیگه داریم به نام open windows powershell. سگن خود پاورشل اصلا چی است؟ ما شما در استارت منیو که میریم در این قسمت پایین یک چیز داریم به نام ویندوز پاورشل. پاورشل در حقیقت جاگزین داس قبلی شده. داس ما شما در اینجا که میریم یک چیز نوشته میکنیم در راه به نام cmd command prompt، برای ما شما صفحه داس باز میشه، desk operating system. طرف ما شما داریم low level language، زبان سخت کامپیوتر میگم مثلا باینری و 0 1 به اون رو به نام لو لول لنگویج میگن. بعدها وقتی که یک زبان کامپیوتر به حساب پروگرامرها یک ذره آسان ساخته باشن باز اون یک زبان دیگه ساختن به نام میدل لول لنگویج، و بعدها به نام های لول لنگویج اونا چی ساختن؟ زبان های کامپیوتر ساختن. همین زبان های مثل سی، سی پلاس پلاس، جاوا، پایتون، اینا کلشون زبان های کامپیوتر است که با واسطه از اونها ما کدینگ میکنیم و بعضی سافتورها رو میسازیم. حالا که ما شما خواسته باشه مثلا بالای کیزی فولدرها کار ابتدایی یادی که میخوایم مثل کات کپی و پیست و دیگر انجام بدیم میتونم میره سر کدینگ انجام بدین، یا براتون میگه کمی فایل داخل پاورشل برام باز بکنه. خب اگر از طریق اکانت لیمیت وارد شدی میتونی رو باز بکنی، اگه بگینی به صلاحیت ادمنستریتور. خب فعلا اکانتی که ما وارد شدیم اون خودش ادمنستریتور است، پس فرق نمیکنه. یه زمانی که اوپن میکنم سکند بر شما این فولدر انیمال اینپوتس باز میکنه. حالا بالای از هر نوع کد که انجام بدیم مثل کپی پیست دیلیت و غیره و غیره میتونیم از اینجا هم کار بکنیم. اما برای باید کدینگ بفهمین کسایی که میخوای کار انجام بدن. دیگه اینجا ما چیز به نام آپشن داریم. این در حقیقت این فولدر آپشن رو باز میکنه. باز منوی ویو که رسیدیم بازی رو براتون میگم که وظیفه ای چی هست. هلپ داریم، بخوایم درباره ویندوز یا درباره خود کماند معلومات بگیریم، اما هلپ از این معمولا بدون اینترنت کار نمیکنه. و دکمه کلوز داریم. برای بستن یک پروگرام ما شما به طریقه را خوانیم. از اینجا میتونیم کلیک کنیم، میتونیم اینجا بریم کلیک کنیم، میتونیم اینجا کلیک راست کنیم کلوز، میتونیم اینجا کلیک کنیم کلوز، میتونیم آلت F4 رو فشار بدیم، میتونیم آلت اسپیس سی رو فشار بدیم. خلاصه به طریقه وجود داره که یک اپلیکیشن چی کنیم بسته بکنیم. بعد از این ما شما یک چیز دیگه داریم. سکند در اینجا یک چیز دیگه داریم به نام frequent places. مثل از این نیوره frequent places همین 6 تایی که در اینجا نشان میده پن شده یا پن نشده کلشه، اما 6 تا رو در اینجا برام نشان میده، اما 6 تا رو در اینجا برام شما نشان میده و اما 6 تا رو در اینجا برام شما نشان میده. هر فولدر که ما شما پن میکنین در قدم یک جای کار شده که باز کلش اد میشه. در مثال اگه بگم مینی فولدر برام پن کو انتخابش میکنم یا برش میگم پن تو کویک اکسس و در روز گذشته ما شما خواندیم که از اینجا کار چی رقم میکردیم. اینجا این سر از این کلیک میکنیم پن تو کویک اکسس. فعلا اینجا کلیک میکنیم پن تو کویک اکسس. طریقه دیگه ایش است که در خود هوم میم انتخاب میکنیم. در خود هوم میم چی نوشته است؟ پن تو کویک اکسس. در هر جایی که باشه در مثال میگه در فولدر دسکتاپ میگه میره در دسکتاپ چی میگم پن تو کویک اکسس. حالا اگه این فولدر چی شد اینجا پن شد. زمان گفتم اینجا که آمد بعدن باز در اینجا میاد یگانه کار نمیشه باید ریفرش بکنین یا یک کلوز بکنین اثر بازش بکنین یا ریفرش بکنین. فعلا اتومات آمد. میبینین که در اینجا آمد. حالا اگه ما شما در اینجا میریم میبینین یرم دا چیز برای ما شما اد کرده دی فولدر. از اینجا میتونیم سکند کلیک میکنیم پن ان پن پن ان پن دایرکتلی از اینجا پس میتونیم کلیک کنیم ان پن فرام کویک اکسس. از اینجا میتونیم کار انجام بدیم ان پن فرام کویک اکسس. در نهایت پس ان پن میشه از حالت سنجاق خارج میشه. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.